دنبال یه هدفون لاکچری میگردی که توی چشم باشه، هر جوری خواستی ازش استفاده کنی و نویز کنسلینگ داشته باشه که صدای محیط اذیتت نکنه، وزن سنگینی نداشته باشه تا به گردنت فشار نیاد، پس جای درستی اومدی. سلام، من سلمانم و اینجا استودیوی باشه. با هم می‌خوایم هدفون اسپیس Q45 انکر رو بررسی کنیم. پس شما اگر مثل من کنجکاوید که ببینید که انکر واسه این هدفون فوق‌العاده چه امکاناتی رو در نظر گرفته، تا آخر این ویدیو همراه من باشید. سری ساندکور شرکت انکر به صورت اختصاصی هدفون و ایرفون و اسپیکرهای خوبی رو تولید میکنه. Q45 جدیدترین نسخه این برند خاصه که با قابلیت حذف نویز و شارژدهی بهتر روانه بازار شده. اول میخوام در مورد طراحی این هدفون صحبت کنم. این هدفون رو میتونید توی سه رنگ آبی، مشکی و سفید توی بازار پیدا کنید که رنگ مشکی شما در اختیارمون داریم که طراحی خیلی جذابی داره، خیلی شیک و مدرن هم هستش که به نظرم به همه سلیقه‌ها میاد و همه پسنده. این هدفون به طور کامل روی سر شما قرار میگیره و وزن حدودی 295 گرمی داره که توی طولانی مدت خستتون نمیکنه. خدایی بالشتک‌های نرمی داره که خیلی هم باحاله. روی گوشه سمت چپ هم دکمه‌های خاموش و روشن رو می‌بینید، حالت حذف نویز یا همون ANC رو می‌بینید و یه دونه پورت تایپ C واسه شارژ کردن. روی گوشه سمت راست هم دکمه پلی و پاز رو می‌بینید، ورودی iOS و دکمه کم و زیاد کردن صدا. البته این دکمه‌ها کارایی دیگه‌ای هم دارن. مثلا با دکمه تنظیم صدا میتونید ترک بعدی یا قبلی رو هم پلی کنید. با دکمه پلی و پاز هم میتونید تماس‌ها رو جواب بدید یا رد کنید. میکروفون رو قطع یا وصل کنید و حتی دستیار صوتی رو فعال کنید. قطر درایورهای این هدفون 40 میلیمتره که کیفیت صدای خیلی خوبی رو به شما میده. برای شما که کیفیت صدا اهمیت خاصی داره، باید بهتون بگم که بیس به اندازه‌ای داره و تریبل مناسبی و توی این رنج قیمت این انتخاب خیلی خوب به حساب میاد. این هدفون از بلوتوث نسخه 53 استفاده میکنه و توی فاصله 10-15 متری اتصال پایداری رو بهتون میده. طور همزمان به 2 تا دستگاه میتونید این هدفون رو متصل کنید و بین اونها سوئیچ کنید که اینم یکی از ویژگی‌های جذاب این هدفونه. نکته مهم دیگه این هدفون پشتیبانی از کدک LVAC واسه همین میتونه صدای هایرس رو برای شما پخش کنه. راستی یه چیز دیگه، میتونید این هدفون رو با کابل iOX به دستگاه مد نظرتون وصل کنید و بدون نیاز به باتری از اون استفاده کنید. ببینیم صداش چجوریه. خدایی عجب صدایی داره. اسپیس Q45 با قابلیت حذف نویز هوشمند تولید شده، یعنی اون خودش تشخیص میده که شما کجا هستید و نویز رو کم و زیاد میکنه. این هدفون 2 تا میکروفون داخلی با الگوریتم هوش مصنوعی داره که صدای شما رو تقویت میکنه و به گوش مخاطبتون با کیفیت بهتری میرسونه. بهتره بدونید که این هدفون از نرم افزار اختصاصی ساندکور استفاده میکنه که اونو میتونید روی گوشیتون نصب کنید و با اون حالتهای EQ، کلیدهای کنترل و کلی چیزهای دیگر رو شخصی سازی کنید. ظرفیت باتری این هدفون 730 میلی آمپره که به گفته خود شرکت انکر وقتی ANC روشنه تا 50 ساعت، وقتی هم اون خاموشه تا 65 ساعت شارژ دهی داره. اگه 24 ساعته از این هدفون استفاده کنید، 2 روز بهتون شارژ دهی میده. بیاید منطقی فکر کنید. هیچ کس 2 روز کامل از هدفون استفاده نمیکنه. پس باید بهتون بگم اگر یک بار اون رو شارژ کنید، میتونید 1 هفته یا حتی بیشتر از اون استفاده کنید و آهنگ گوش بدید و لذتش رو ببرید. ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. راستی برام کامنت بذارید که توی کارتون چقدر از هدفون استفاده میکنید و این هدفون فوق‌العاده رو میتونید از شهرفافا خریداری کنید که لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذاریم. روز خوبی داشته باشید و تا آنباکس بعدی خدا نگهدار.